اونجور که فرمودین کیک شربتی یا کیک باقلوا هستش. خیلی عالی. قربان شما. دلیل انتخاب این آموزش این بودش که ما از هفته دیگه انشالله محرم رو در پیش داریم. عزیزان میتونن از این شیرینی برای پذیرایی از مهمانانشون استفاده کنن و ما رو از دعای خیرشون بی‌نصیب نکنن. بله، البته این شیرینی و یا بهتر بگم این کیک دوست پنجشنبه هاست. خیلی ها برای امواتشون پنجشنبه ها این کیک رو درست میکنن. هم برای مراسم عزا از این کیک استفاده میشه و هم برای مراسمات شادی و جشن‌هاشون. خیلی. چی میخواین؟ بریم که با هم مواد اولیه رو داشته باشیم. مرسی. ماست شیرین رو داریم 150 گرم، شکر رو داریم 100 گرم، روغن مایه رو داریم 100 گرم، تخم مرغ 3 عدد، آرد 150 گرم، پودر نارگیل برای تزیین به اندازه لازم، بیکینگ پودر 2 تا قاشق چای خوری، هل رو داریم پودر هل 1/4 قاشق چای خوری، زعفران هم که دوستان اگه دوست داشتن میتونن که استفاده بکنن، عطر خیلی بهتری میده، رنگ خیلی بهتری میده. فقط من شربت این کیک رو از قبل آماده کردم، مقدارش رو بگم به دوستان. 1/4 پیمانه آب، 1/2 پیمانه شکر، 2 تا قاشق سوپخوری گلاب و کمی زعفران به دلخواه خودشون. ابتدا ما شکر و تخم مرغ رو با همزن برقی یه چند دقیقه هم میزنیم تا به مرحله کرمینگ برسه. کرمینگ همون مرحله که کشدار رو بعدم پست میکنه. میشه. بله. تا جایی که احساس کردیم دونه‌های شکر داخل تخم مرغ حل شده به هم زدنمون ادامه میدیم. توی این مرحله ماست شیرینمون رو اضافه میکنیم. خب ما الان مایعات همه رو با هم مخلوط میکنیم درسته؟ بله. به جز شربت. بله. مایعات مثل ماست و بعدم که روغن رو خب یه همه کوچولو میزنی بعد روغن رو میزنی. ماست کمک میکنه که لطیف بشه. بله. درسته. ماست باعث لطیف شدن این کیکمون میشه. روغن مایه مرحله که روغن مایه رو دوستان اضافه میکنن دیگه نباید خیلی هم بزنن، چون هم زدن بیشتر از حد باعث لاستیکی شدن کیکشون میشه. در حدی که مخلوط بشه. حالا آرد و بله، حالا آرد و بیکینگ پودر. آسونه. آره راحت و خیلی خوشمزه. بعد موندگاریش چقدره؟ موندگاریش دیگه حالا بستگی به خودشون داره. من تا یه هفته هم تست کردم، تا خوبه. یه هفته هم آره موندگاری داره. ولی خب قاعدتا هرچی زودتر خورده بشه تازگی خودشو داره و این شیرینی اینقدر خوشمزه است که به یه هفته نمیرسه. اهل خونه همون روز اول تمومش میکنه. و خیلی خوبه که موندگاریش زیاد نیست. این چرا؟ چون بعد دیگر هم شریک دیگه همسایه و فامیل و دوست آشنا یا اینکه مهمونی بدیم. بله. یه مقداری برای اینکه آردمون نیاد بالا با همزن دستی میزنیم. میتونی با همزن برقی برای بهتر ترکیب شدن آرد و مواد ترمون یه مقداری هم با همزن برقی این مرحله رو انجام بدیم. در همین حد کفایت میکنه. دور تا دور ظرفشون هم دوستان تمیز کنن، دورگیری کنن، اسراف نکنن، اسراف نکنی. حالا اسراف یه قسمته، این که
ما میخوایم که دونه های شکر و تخم مرغ و مواد کاملا ترکیب بشه تا بوی زهر نده بعد پخت کیکمون. این نکته خیلی مهمه که هر از چندگاهی دورگیری ظرفشون رو انجام بدن. ما کارمون تموم شد. کارمون توی این مرحله از یه ظرف 20 درصدی استفاده بکنن. نکته‌ای که این کیک داره اینه که به هیچ عنوان نیازی نیستش که کاغذ روغنی بخوان ته ظرفشون بندازن. دلیلش هم اینه که ما قراره که به کیکمون شهد بزنیم و اصلا نیازی نیستش، نه نیاز به چرک کردن داره و نه نیاز به کاغذ روغنی. یعنی قبل از اینکه برش بزنیم تو همون خود ظرف شهد رو میریزیم بهش اضافه می‌کنیم. حالا من اینجا از قبل آماده کردم به خاطر اینکه وقت برنامه محدوده. ما اینو تو این ظرف میریزیم که ارتفاعش کمه. بعد چه مدت تو فر میمونه؟ به مدت نیم ساعت در فر 180 درجه سانتیگراد. وقتی که از فر خارجش کردیم مثل الان که کیک من خنک شده، شربتمون رو به صورت داغ به کیکمون اضافه میکنیم. نکته ای که کیک باقلوا شربتمون رو به کیک داغ یا نه شربت داغ به کیک بهتون بگم خدمتتون عرض کنم فرق کیک باقلوا با خود باقلوا تو این همینه. توی کیک باقلوا ما کیک رو خنک میکنیم، شربت رو داغ میریزیم. توی باقلوامون داغ شربت و خنک شده اضافه میکنیم. ما الان کیک داریم درست میکنیم، باقلوا درست نمیکنیم. ما شربتمون داغه، شربت داغه اما کیکمون خنکه. ما کیکم برش نزدیم، شربت رو ریختیم و تمام. و کی برش میزنیم؟ میذاریم یک ساعتی این شهد. 1 ساعت. آره حداقل 1 ساعت به خورد این کیکمون بره. روشم به همین شکلی که عرض کردم اول برنامه میتونن تزیین کنن با پودر نارگیل. خیلی. و حالا برش های مربعی یا لوزی به سلیقه خودشون انجام بدن. خیلی ممنونم از شما.